امام حسین علیه السلام که در آغاز میخواه استارت کنه تحریک خوره قیام خوره، در روبروی امام حسین 3 طایفه و 3 گروه از افرادها قرار گرفته بود. 3 گروه. یک، روی امام حسین علیه السلام بنی امیه قرار گرفته بود. افرادهای بنی امیه، طرفدارهای بنی امیه قرار گرفته بود. طرفدارهای معاویه که قرار گرفته بود و طرفدارهای یزید که قرار گرفته بود. اهل شام روبروی امام حسین بود و مخالف قیام امام حسین استادگی کردن اینها. این یک طایفه. طایفه دیگه ای که بسیار مهم بود، او طایفه افرادها و گروههایی بود، انسانهایی بود که در زیر رکاب و زیر پرچم ابو عبدالله علیه السلام تا آخر جان را و آخرین قطره خون استاده ماندن و استادگی کردن و مقاومت کردن. لیکن یک سیمه طایفه ای که بسیار موشمور باید توجه از موشمور مبذول کنه به طرف از خود خو و موشمور درباره از این سیمه طایفه بسیار باید گفتو شنیدها و مباحثه ها و دیسکشن هایی که است باید انجام بدیم و او وقت امکان داره که ما خود ببریم در او زمان، در زمان ابو عبدالله علیه السلام و سرزمین کربلا را و کوفه را و بصره را و یمن را مردم هایش را مورد مطالعه قرار بدیم از نگاه تاریخی که اونم جامعه شناسی باید باشه. سیمنه طایفه‌ای که در مقابل امام قرار گرفت افرادهایی بود بی‌طرف، طیف بسیار گسترده و طیف بسیار عظیمی از انسانها در او زمان امت رسول خدا اینها بودن که اینها نه در خلاف یزید که قیام کردن و نه در امام حسین علیه السلام ساعت دادن، نه قیام ابو عبدالله را حمایت کردن، نه قیام ابو عبدالله را مخالفت که کردن. افرادهای بی‌طرف بودن، افرادهای بی‌توجه بودن نسبت به قیام حسین، نسبت به قیام ابو عبدالله علیه السلام و نسبت به تحریک ابو عبدالله علیه السلام. اوضاع و شرایط و زمان در نظر از ما امروز چی افغانستان بگر چی پاکستان بگر اوضاع و شرایطی در صدر اسلام از من در او تکرار میشه. ما باید اگر او زمان اوضاع را خبر ما بودیم، او زمان اوضاع را متوجه ما بودیم. امروز اوضاع و احوالی که در افغانستان وقوع پذیر میشه در او، امروز که در جاهای دیگه ای که اوضاع وقوع پذیر میشه خاصا در بین امت مسلمین و امت رسول خدا و مسلمان ها، ما متوجه می شدیم که واقعا در تاریخ تکرار می شده و باید چی استراتژیز و چی لایه عمل ها و چی افکار ها و چی برنامه ها پروگرامینگ باید ما مد نظر می گرفتیم که برای نجات از خود خو، برای امنی از خود خو از دست وحشی ترین انسان ها ما باید خود خو مسئول می داشتیم. لیکن چون که ما اوضاع صدر اسلام را متوجه نشدیم، اوضاع کربلا را متوجه نشدیم، امروز هم اوضاع را متوجه نمیشیم، چی از سربراهان بگر، چی از طبقه پایین بگر، چی عمومی مردم بگر. لذا امام حسین علیه السلام 3 طایفه روبرویشی بود. یک طایفه بنی امیه بود که مخالفشی بود، یک طایفه یک از گروهایی که زیر رکاب ابو عبدالله علیه السلام تا آخرین قطره خون خود جان را به جانان تسلیم کرد. یک طایفه بسیار گسترده بود که بی تفاوت بودن، لاپروا بودن، اصلا در فکر نه قیام امام حسین بود نه در فکر نحوه حکومتداری یزید بود، هیچ دغمش هم نبود. نان خو میخوردن، غذا کسی گیر میامد، گفت مورا چی کرد در قیام ابو عبدالله علیه السلام؟ ما خو زمین داریم، ما خو مال داریم، اموال داریم، در زندگی مونیم. امام حسین علیه السلام اگر این 3 گروه را و این 3 طایفه را انسان طرفش توجه کنه، امام حسین علیه السلام هر 3 گروه را طرفش توجه نکرد، بلکه امام حسین طبق از او بینیشی از خود خو و از او بینیشی که مطابق شرایط زمان و مکان درک کرده بود، مطابق از او اقدام بال کرد در خلاف یزید. لذا در مرحله اول در آغاز نهضت ابو عبدالله علیه السلام کدام پشتوانه مردمی نداشت که مردم شیر گفته باشه بیا تو در صحنه بیا در خلاف یزید تو قیام کو. حکومتداری یزید را مردم درک نتوانسته بود که باید به خاطر از درک یعنی مطابق که درک کرده باشه از بعد باید امام حسین بگیم امام مور سو شر یزید مور خلاص کو. این مردم او بینیش را نداشتن. لیکن ابو عبدالله علیه السلام خودی در از این
ادراک و درکی رسیده بود که باید در خلاف یزی حکومت باید ما قیام کنم. این حکومت فاسد است، این حکومت از بین حکومت است که بر امت رسول خدا در ظلم مظلومین را مورد ظلم قرار میده، مورد ستم قرار میده. ما باید خلاف یزی قیام کنم.